نبرد دریایی ایران و آمریکا در طول جنگ موضوعیه که خیلی راجع بهش صحبت نشده. اینکه این نبرد اصلا از کجا شروع شد و چه اتفاقاتی بهش دامن زد. ایران به کدوم سکوهای نفتی کشورهای عربی حمله کرد و آمریکا کدوم سکوهای نفتی ایران رو بمبارون کرد. نبردی که با سقوط هواپیمای ایرباس و کشته شدن 290 ایرانی بر فراز خلیج فارس به پایان رسید. این ویدیو درباره جنگ دریایی ایران و آمریکا تو سال 66. سلام، تو این ویدیو میخوایم درباره جنگ دریایی ایران و آمریکا و چگونگی شروع و پایانش صحبت کنیم. اما قبلش یه خلاصه 2 دقیقه‌ای میگیم تا برسیم به ماجرای ایران و آمریکا. همونطور که میدونید سال 59 جنگ ایران و عراق شروع شد و خرمشهر سقوط کرد و 2 سال بعدم آزاد شد. بعد از آزادسازی خرمشهر صدام درخواست آتش‌بس و صلح داد و کشورهای عربی هم تصمیم گرفتن 25 میلیارد دلار به ایران بابت غرامت جنگ بدن و جنگ تموم شه. هیئت میانجی سازمان کنفرانس اسلامی از رئیس جمهور صدام دعوت کرد که برای حل اختلاف به مکه برن و مذاکره کنن که ایران قبول نکرد و آقای خمینی هم آتش‌بس رو نپذیرفت و گفت که جنگ ادامه داره و گفت به شرط صلح میپذیره که اولا صدام متجاوزگر شناخته بشه، دوما خسارت ایران تعیین بشه، سوما اول 2 کشور به مرزهای قبلی خودشون برگردن و بعد آتش بس بشه و چهارما عراق از طریق خاکش مسیری در اختیار نیروهای ایرانی بذاره تا نیروهای ایرانی برن قدس و با اسرائیل بجنگن. لازم بگیم که تو این زمان اسرائیل به جنوب لبنان حمله کرده بود و اونجا رو اشغال کرده بود. صدام قبول کرد که یه مسیر برای رفتن نیروهای ایرانی به جنگ با اسرائیل بده، اما قبول نکرد که متجاوزگره و حتی تاکید داشت که اول ایران بوده که حمله کرده و صلح برقرار نشد و اولین فرصت ایران برای اتمام جنگ با حداقل هزینه از دست رفت. تو سال 64 جنگ به خلیج فارس کشیده شد و جنگ نفتکشی آغاز شد و علاوه بر ایران و عراق، عربستان و کویت هم درگیر شدن چون نفتکشاشون توسط راکت‌های ایران زده میشد. سال 65 اوضاع یکم آروم‌تر بود چون ایران داشت به صورت مخفیانه از آمریکا طی جریان مکفارلند سلاح می‌خرید و سلاح‌های آمریکا باعث شده بود ایران موضع برتری تو جنگ داشته باشه و وارد خاک عراق بشه. همین هم باعث شده بود که اکثر کشورها به این نتیجه برسن که ایران برنده جنگه. اما با لو رفتن معامله تو پایان سال 65 دوباره ورق جنگ به نفع صدام برمیگرده. حالا با این خلاصه ای که گفتیم وارد سال 66 میشیم. سال 66 در حالی شروع شد که ایران سعی داشت به بخش‌های دیگه‌ای از کردستان عراق برسه و سد دربندی خان رو بگیره تا مانع تولید برق شمال عراق و بغداد بشه و اینجوری به عراق ضربه بزنه. از اون طرف عراق هم حملاتش شدت داده بود و شوروی هم که تامین کننده سلاح برای عراق بود به طور علنی مواضع ایران رو محکوم میکرد. با به اوج رسیدن تنش‌ها و تلفات سنگین انسانی از هر دو طرف قطعنامه 598 تو 30 تیر 66 صادر شد. توی این قطعنامه عراق بابت استفاده از سلاح‌های شیمیایی محکوم شده بود و قرار شد که اول آتش بس بشه، بعد 2 کشور به مرزهای خودشون برگردن و یک کمیته حقیقتیاب تشکیل بشه تا متجاوزگر رو تعیین کنه. بعد از صدور قطعنامه شورای امنیت اعلام کرد که هر کشوری که قطعنامه رو قبول نکنه تحریم حداکثری میشه. عراق که جزایر مجنون، فاو که تنها بندرش برای دسترسی به خلیج فارس بود و مناطقی از کردستان عراق از دست داده بود، بلافاصله قطعنامه رو پذیرفت. اما رفسنجانی گفت که اگه شورای امنیت حسن نیت داشت قبل از صدور قطعنامه کمیته حقیقتیاب رو تشکیل میداد. در ضمن گفت که حضور آمریکا تو خلیج فارس خودش بند 5 قطعنامه که از کشورهای دیگه میخواد خویشتنداری کنن و کارهای تنش‌زا نکنن رو نقض میکنه. حالا چرا اصلا آمریکا تو اون دوره تو خلیج فارس بود؟ جنگ تو اون دوره فقط بین ایران و عراق نبود و ایران همه نفتکشای کویتی رو به خاطر حمایت کویت از عراق مورد حمله قرار میداد. کویت برای اینکه از نفتکشاش محافظت بشه از آمریکا خواست که نفتکشاش رو اسکورت کنه. اما تو قانون آمریکا ایالات متحده فقط میتونه کشتیایی رو اسکورت کنه که پرچم آمریکا داشته باشن. واسه همین تصمیم گرفته شد که روی نفتکشای کویتی پرچم آمریکا نصب بشه. به این شکل ناوهای جنگی آمریکایی وارد خلیج فارس شد و روی نفتکشای کویتی پرچم آمریکا زده شد و در این صورت اگه ایران به این نفتکشا حمله میکرد دیگه طرف حسابش کویت نبود
بلکه طرفش آمریکا بود و حمله به نفتکش‌ها به منزله اعلان جنگ با آمریکا بود و ایران به هیچ عنوان نمیخواست با آمریکا درگیر بشه و درخواست کویت و ورود ناوهای جنگی آمریکایی به خلیج فارس بسیار به ضرر ایران تموم شده بود. اولین کاروان نفتکش کویتی با پرچم آمریکا تو 31 تیر یک روز بعد از تصویب قطعنامه به حرکت افتاد تا از تنگه هرمز رد بشه. تنگه هرمز تنها مسیر آبیه که خلیج فارس رو به آبهای آزاد وصل میکنه و عرضش از 96 کیلومتر تا 39 کیلومتر متغیره و کشتی‌ها توی این ناحیه به سادگی از خاک ایران میتونن مورد اصابت قرار بگیرن. کاروان به حرکت افتاد و سرصدای زیادی هم تو دنیا به پا کرد، اما در طول مسیر یکی از ناوهای آمریکایی به اسم بریجتون با مینهای دریایی برخورد کرد و یه حفره به طول 43 متر تو ناو ایجاد شد. ایران اعلام کرد که مینها واسه ایران نبوده و رفسنجانی هم تو خاطراتش اصطلاح تیر غیب رو به کار برده. اما احتمال قریب به یقین مینگذاری کار ایران بوده تا هم مانع عبور کاروان بشه، هم مستقیم با آمریکا درگیر نشه. تو 9 مرداد 2 اتفاق توی روز افتاد. اول اینکه یه هلیکوپتر نظامی آمریکایی سقوط کرد و رفسنجانی از عبارت تیر غیب استفاده کرد و عنوان نکرد که ایران این هلیکوپتر رو زده. دومی که ماجرای کشتار مکه که توی ویدیوی قبلی کامل شرح دادیم پیش اومد و 285 ایرانی و 85 پلیس عربستانی کشته شدن و روابط دیپلماتیک ایران و عربستان قطع شد. تو 13 مرداد دومین کاروان نفتی کویت با پرچم آمریکا حرکت میکنه که ایران تصمیم میگیره همزمان با عبور این کاروان مانور دریایی رو ترتیب ببینه که به مانور شهادت معروف شد و ایران تا 3 روز کشتیرانی و پرواز تو آبهای جنوبیشو ممنوع کرد. تو روز سوم بین فانتوم ایرانی و یه جنگنده F-14 آمریکا درگیری شکل گرفت و این اولین درگیری مستقیم بین ایران و آمریکا و اولین گام در جهت افزایش تنش‌های بین این دو کشور بود و بعد از این آمریکا مداوما توان نظامی خودش رو تو خلیج فارس افزایش میداد. جالب اینجاست که در مانور شهادت بر علیه دشمن فرضی 20 ایرانی هم کشته شدن. در کنار تنش‌های دریایی بین ایران و آمریکا و کویت و عربستان، عراق هم بمبارون شهرهای ایران رو از سر گرفت. تو 19 مرداد عراق تبریز و گچسارا رو بمبارون کرد و چاهای نفت و کارخونه‌های پتروشیمی و چندین کارخونه دیگه ایران رو مورد حمله قرار داد. تو 27 مرداد یه نفتکش نروژی به اسم اسکوسیرا تو دریای عمان مورد حمله قرار گرفت و این دفعه همه کشورها علیه ایران موضع گرفتن، چون برای اولین بار در خارج از آبهای خلیج فارس به یه نفتکش حمله میشد. آمریکا ایران رو متهم کرد که این حمله رو انجام داده و ایران هم گفت که کار ما نبوده و گفت غربی ها این حمله رو به ایران نسبت دادن. رویترز هم گفت که این حادثه نشون دهنده اینه که اوضاع در حال وخیم‌تر شدنه. در 8، 10 و 18 شهریور عراق دوباره شهرها و مراکز مهم ایران رو بمبارون کرد، اما متاسفانه نیروی هوایی ایران توانایی مقابله و زدن شهرهای عراق رو نداشت و جبهه‌های ایران علاوه بر کمبود سلاح‌های پیشرفته با کمبود شدید نیرو هم مواجه بودن و با طولانی شدن جنگ دیگه کمتر مردم داوطلبانه به جنگ میرفتن، به طوری که رفسنجانی پیشنهاد داد که امام حکم کنه که همه افراد 17 تا 40 سال 3 ماه وقتشون رو به صورت اجباری در اختیار جنگ قرار بدن و اونهایی که نمیتونن و تمکن مالی دارن خرج رزمنده رو بدن، که البته با مخالفت خامنه‌ای مواجه شد و گفت که بهتره با تبلیغات نیرو برای جبهه‌ها بگیریم نه با حکم امام و به اجبار. تو 30 شهریور یک روز قبل از سخنرانی آقای خامنه‌ای تو سازمان ملل، هلیکوپترهای آمریکایی به یک کشتی تدارکات ایرانی به اسم ایران اجر حمله کردن و ریگان مدعی شد این کشتی در حال مین ریختن تو آبهای خلیج فارس بوده. تو این حمله 3 ایرانی کشته، 2 نفر مفقود و 26 نفر هم اسیر شدن. اما ایران تکذیب کرد که کشتی در حال مین ریزی بوده و رفسنجانی گفت که این یک کشتی معمولی بوده، اما تو کتاب خاطراتش گفته که کشتی حامل چند مین بوده و قرار شده که مین گذاری رو قبول نکنن و راجع به حامل مین بودن هم سکوت کنن، که همین نشون میده احتمال زیاد این کشتی واقعا در حال مین ریزی بوده. تو 31 شهریور رئیس جمهور تو سازمان ملل سخنرانی کرد و به خاطر اینکه عراق به عنوان متجاوزگر و آغاز کننده جنگ شناخته نشده بود، ایران قطعنامه رو قبول نکرد و از این تاریخ به بعد فشارها روی ایران زیاد شد تا ایران مجبور بشه قطعنامه رو قبول کنه و جنگ تموم بشه. علت فشارها هم معلوم بود. اول اینکه شاهراه حیاتی انرژی جهان یعنی مسیر خلیج فارس ناامن بود و
جهان درگیر بحران انرژی میشد. دومی که صدام قطعنامه رو قبول کرده بود و به عنوان طرف حامی صلح شناخته میشد و اگه ایران قبول میکرد جنگ تموم میشد. بعد از عدم پذیرش قطعنامه آمریکا تو 4 مهر کشتی ایران اجر و منفجر رو غرق کرد و فرداش 26 اسیر این کشتی به ایران اومدن. بعد از غرق کردن کشتی ایران اجر توسط آمریکا، رفسنجانی موضع تندی گرفت و تو نماز جمعه از احتمال درگیری ایران با آمریکا و شدت دادن حمله به کشتی‌ها تو خلیج فارس خبر داد و از این به بعد درگیری بین نیروهای نظامی ایران و آمریکا شدت گرفت. تو 17 مهر یه درگیری بین قایق‌های سپاه و هلیکوپترهای آمریکایی تو جنوب جزیره فارسی در گرفت که 3 قایق سپاه غرق شد. 2 نفر کشته شدن و 4 نفر هم اسیر شدن. تو 23 و 24 مهر 2 کشتی نفتی آمریکایی مورد حمله و اصابت موشک‌های ناشناس قرار گرفت. و 3 روز بعد یعنی تو 27 مهر آمریکا به تلافی حمله به کشتی‌های نفتی آمریکایی 2 سکوی نفتی رشادت و رسالت رو محاصره کرد. به کارکنان اخطار تخلیه سکوها رو داد و بعد از تخلیه سکوها رو آتیش زد. تو 30 مهر 3 روز بعد از حمله آمریکا به سکوهای نفتی ایران، موشکی به پایانه نفتی الاحمدی کویت، مهمترین پایانه نفتی کویت، برخورد کرد و صدور نفت ازش متوقف شد و صادرات نفت کویت 80% کاهش پیدا کرد. البته بازم رفسنجانی تو خاطراتش نگفته که ما زدیم و گفت خواست خدا بوده و گفت این جوابی است هم به حمله آمریکا به سکوهای نفتی ما، هم به کویت که دعوت کننده آمریکا بوده. با شدت گرفتن تنش‌های بین ایران و آمریکا، دولت 13 آبان سالروز اشغال سفارت آمریکا رو تعطیل اعلام کرد تا مردم به صورت پرشکوهی تو تظاهرات شرکت کنن و تبلیغ گسترده‌ای برای جذب نیروها برای جبهه‌ها باشه. 2 روز بعد از راهپیمایی 13 آبان به یک کشتی آمریکایی حمله شد و تو 17 آبان ایران 2 موشک به ساختمان‌های مرکزی مخابرات و رادیو تلویزیون بغداد زد و تأسیسات اقتصادی شمال شرقی کرکوک سنگین بمبارون کرد. عراق هم در جواب تو 26 و 28 آبان به نیروگاه اتمی بوشهر حمله کرد. همچنین از 4 اسفند 66 به خاطر همکاری کردای عراق با ایران و 2 عملیات بیت‌المقدس 2 و فجر 10 تو منطقه کردنشین، حلبچه رو بمباران شیمیایی کرد که 5000 نفر از کردای عراق کشته شدند. از 8 اسفند هم شروع به بمبارون شهرهای ایران کرد و پالایشگاه‌های تهران رو بمبارون کرد. تا 18 اسفند 37 موشک فقط به سمت تهران شلیک شده بود و البته ایران هم شلیک میکرد. اما تعداد موشک‌هایی که ایران شلیک میکرد نصف تعداد موشک‌هایی بود که عراق شلیک میکرد. تو این دوره چون عراق کردها رو بمبارون شیمیایی کرده بود، خیلی از مردم ایران ترسیدن که عراق شهرهای ایران رو هم بمبارون شیمیایی کنه و به تدریج مردم شروع به ترک تهران کردن، به طوری که گزارش‌ها میگن تو اسفند 66 و فروردین 67 نزدیک به 4 میلیون نفر تهران رو ترک کرده بودن. سال 66 به اتمام رسید و سال 67 در حالی شروع شد که عراق تقریبا هر روز شهرهای ایران به خصوص تهران و همچنین کردستان عراق رو بمبارون میکرد. در 19 فروردین انتخابات مجلس برگزار شد و رفسنجانی دوباره رئیس مجلس شد و تو همین حینی که ایران درگیر انتخابات بود، عراق داشت خودشو آماده عملیات گسترده‌ای برای پس گرفتن فاو و جزایر مجنون میکرد. تو 21 فروردین عملیات بیت‌المقدس 5 اجرا شد و بخشی از مریوان که دست عراق بود آزاد شد. اما عراق تو 23 فروردین پاترکی زد و مناطق آزاد شده رو دوباره پس گرفت. رفسنجانی علت شکست این عملیات رو ضعف مدیریت میدونست. البته اسم نیورد که دقیقاً مدیران کیا بودن. 27 فروردین روز بسیار تلخی برای ایران بود، چون عراق حمله بسیار گسترده‌ای به فاو کرد و همزمان شروع به بمبارون تهران کرد. تو 28 فروردین ایران دیگه نتونست تو فاو مقاومت کنه و عقب نشینی کرد. عیادر راوی فرمانده گارد ریاست جمهوری عراق تو مصاحبه با روزنامه کویتی القبس گفت که در خلال بازپسگیری فاو 500,000 از انواع مختلف گلوله‌های موشک‌انداز و توپخانه و همچنین 160 فروند توپ با کالیبرهای مختلف از نیروهای ایرانی به غنیمت گرفته. همزمان با حمله عراق به فاو، جنگ دریایی بین ایران و آمریکا هم شدت گرفت.
آمریکا به 2 سکوی نفتی نصر و سلمان حمله کرد و ایران در پاسخ به سکوی نفتی امارات و 3 کشتی نفتی حمله کرد و 1 یدککش آمریکایی غرق شد. آمریکا هم به ناوچه موشک‌انداز ایران حمله کرد و علاوه بر این به 2 ناو جنگی سهند و سولان هم حمله شد که یکی غرق شد و اون یکی آسیب جدی دید. ایران تا 30 فروردین به طور کامل از فاو عقب نشینی کرد و مناطقی که 2 سال دست ایران بود تو 3 روز از دست رفت و 1200 ایرانی کشته شدن. تو این دوره اقتصاد ایران به شدت خراب شده بود. بیش از 1/3 منابع ارزی کشور صرف واردات مواد اولیه غذایی از خارج از کشور میشد و دولت هم مجبور برای اینکه تورم پیش نیاد و مردم در خلال جنگ از شرایط اقتصادی ناراضی نشن سوبسیدهای خیلی سنگینی به مواد غذایی بده. در اردیبهشت ماه دوباره بمبارون مناطق کردنشین عراق از سر گرفته شد و تو 4 خرداد همه مناطقی که ایران تو سال 65 طی عملیات کربلای 5 به دست آورده بود، یعنی شلمچه و بخشای از جنوب عراق از دست داد و عراق خودش رو برای هجوم به جزایر مجنون آماده میکرد. تو 20 خرداد که شمخانی فرمانده نیروی زمینی سپاه گزارش از خطوط دفاعی ایران میده و میگه که خطوط دفاعی ایران بسیار ضعیفه و اصلاً به عاقبت جنگ خوشبین نیست و صراحتاً میگه که باید جنگو تموم کرد و برای اولین بار یکی از مقامات از تموم کردن جنگ صحبت میکنه. تو 21 خرداد روحانی، رضایی، شمخانی، صفوی، سنجقی و افشار پیش رفسنجانی رفتن و گفتن با امکانات فعلی نمیتونیم به جنگ ادامه بدیم و برای ادامه جنگ ناچاریم وضع فوق‌العاده اعلام کنیم. در اون شرایط ایران به شدت کمبود نیرو داشت. رفسنجانی تو خاطراتش میگه که یا باید بسیج عمومی اعلام کنیم و یا باید صلح کنیم و با این 2 پیشنهاد پیش آقای خمینی میره که خمینی راه اول رو انتخاب میکنه که وضعیت فوق‌العاده و بسیج عمومی اعلام کنن و تصمیم گرفت حکمی بزنه که رفتن به جبهه برای همه واجبه. تو 24 خرداد عراق طی عملیات 8 روزه به ماعود تو کردستان عراق حمله میکنه و این مناطق رو از ایران پس میگیره. تو 28 خرداد مجاهدین خلق طی عملیات چلچراغ به شهر مهران با شعار امروز مهران فردا تهران حمله کردن و شهر رو تصرف کردن. عملیاتی در پیش داریم، عملیات بزرگ چلچراغ برای فتح شهر مهران. مجاهدین خلق و عراق گفتن این عملیات بدون دخالت نظامی عراق بوده، اما مسلما مجاهدین خلق به تنهایی توانایی تسخیر این شهر رو نداشتن و عراق بهشون کمک کرده بود. اما چون عراق وجه خودش رو به عنوان کشوری نشون داده بود که مایل به صلحه، حضور نیروهاش رو انکار کرد تا وجه جهانیش خدشه‌دار نشه. بعد از شکست‌های پی در پی ایران تو ناحیه کردستان عراق و ناامیدی کردهای عراق از پیروزی ایران، تو 31 خرداد گزارشی به دست رفسنجانی رسید که بارزانی‌ها در حال شانه خالی کردنن و احتمال آتشبس طالبانی ها با عراق هم وجود داره. تو 4 تیر عراق به جزایر مجنون و طلایی و عقبه حمله میکنه و از بمب‌های شیمیایی استفاده میکنه و امام هم دستور مقاومت تا آخرین حد رو میده، اما آخرین گزارش ها از سقوط جزایر مجنون و هور خبر میداد و نیروهای عراقی به جاده اهواز خرمشهر رسیده بودن. عراق مدعی بود 2000 ایرانی که اکثرا ارتشی بودن رو اسیر کرده و ایران وضعیت بسیار بدی داشت. از یه طرف حمله های عراق به مناطق کردستان و از طرف دیگه حمله به جزایر مجنون. ایران مشغول جمع‌آوری حداکثری نیرو برای فراهم کردن حمله زمینی برای بازپسگیری مناطق از دست داده بود که تو 12 تیر آخرین نبرد دریایی ایران و آمریکا که تبدیل به مرگبارترینش هم شد رخ داد. تو 12 تیر یه ناو آمریکایی هواپیمای مسافری ایرباس ایران رو ساقط میکنه و همه 290 نفر خدمه و مسافر اون کشته میشن. ماجرا به این شکل بوده که در همون زمان نیروی دریایی سپاه با ناوها و هلیکوپتر آمریکایی درگیر شده بوده و یه قایق سپاه و یه هلیکوپتر آمریکایی غرق شده بوده و در همون زمان هواپیمای مسافری ایران از فراز خلیج فارس در حال پرواز بوده که توسط ناو آمریکایی بهش شلیک میشه. آمریکا از طریق سفارت سوئیس به ایران پیام میده و اظهار تأسف میکنه و میگه که آماده پرداخت غرامته. بحثم سر اینکه آیا این شلیک عمدی بوده یا خیر و اینکه آیا کوتاهی ایران بوده که
در حین درگیری پروازها رو از فراز خلیج فارس لغو نکرده زیاده. ارتش آمریکا ادعا کرد که در اون لحظه در حال جنگ با نیروهای ایرانی بوده و هواپیمایی که تو رادار بوده رو با هواپیمای جنگی ایرانی اشتباه گرفته. تو 15 تیر خوزستان در خطر اشغال توسط عراق بود و نیروهای ایرانی به خاطر محافظت از خوزستان حلبچه رو تخلیه کردن. کم کم زمزمه های ختم جنگ از طریق سیاسی به گوش می رسید و تو 17 تیر منتظری هم نظرش رو در رابطه با ختم سیاسی جنگ گفت. ایران از منطقه حاج عمران هم عقب نشینی کرد و تو 23 تیر رفسنجانی دوباره برای طرح ختم جنگ پیش خمینی رفت و گفت ایران هیچ رقم پیروز جنگ نیست و باید قطعنامه رو بپذیریم و آقای خمینی هم قبول کرد. تو 27 تیر ولایتی پیام رئیس جمهور مبنی بر قبول آتش بس رو به دبیر کل سازمان ملل میرسونه. در 29 تیر امام پیام میده و تو قسمتی از متن میگه که خوشا به حال جانبازان و اسرا و مفقودین و خانواده های معظم شهدا و بدا به حال من که هنوز ماندم و جام زهرآلود قبول قطعنامه را سر کشیدم و به خاطر این جمله پذیرش قطعنامه به نوشیدن جام زهر معروف میشه. اما عراق با اینکه ایران قطعنامه 598 رو پذیرفته بود، تو 31 تیر حمله گسترده‌ای برای گرفتن جاده اهواز خرمشهر رو بعدش خرمشهر کرد. لاریجانی هم گفت که روس‌ها موافق ختم جنگ نیستن و حرکات امروز عراق با هماهنگی روسا بوده. دوباره تو کشور حالت فوق‌العاده اعلام میشه و نیروهای داوطلب به سمت جبهه‌ها رفتن. تو 3 مرداد بود که خبر رسید نیروهای عراقی به اسلام آباد رسیدن که معلوم شد مجاهدین خلقن که با عملیاتی به اسم فروغ جاویدان قصد تصرف تهران رو دارن. عملیات بزرگ فروغ جاویدان. مجاهدین با مردم و مسافران مخلوط شده بودن و این کار هدفگیری رو سخت میکرد. برنامه مجاهدین این بود که تو 4 مرحله به کرمانشاه، همدان، تاکستان و تهران برسن. در مقابل این حمله مجاهدین عملیات مرصاد به فرماندهی صیاد شیرازی شکل گرفت و هواپیماها و هلیکوپترهای نیروی هوایی ارتش و هوانیروز به فرماندهی سرتیپ ستاری و سرتیپ دوم انصاری مواضع مجاهدی رو به سختی بمبارون کردن و عملیات فروغ جاویدان بعد از 4 روز با شکست مجاهدین به اتمام رسید و ماجرای اعدام‌های سال 67 شروع شد که توی یه ویدیوی دیگه مفصل راجبش توضیح میدیم. عملیات فروغ جاویدان آخرین عملیات بود و سازمان ملل 29 مرداد رو به عنوان روز آتش‌بس اعلام کرد و بعد از این مذاکرات بین ایران و عراق بر سر مرزها شروع شد. مذاکرات 2 سال طول کشید و تو سال 69 بود که ایران و عراق به مرزهای خودشون مطابق با قرارداد الجزایر تو سال 1975 برگشتن. ممنونم که تا پایان ویدیو با ما همراه بودیم. ما تو ساخت این ویدیو همه تلاشمون رو میکنیم تا از منابع دست اول و معتبر استفاده کنیم و جانب انصاف ها رعایت کنیم. اگه جایی از ویدیو رو اشتباه گفتیم حتما تو کامنت ها به همون بگی. در ضمن اگه علاقه‌مند به تاریخ معاصر ایران هستی میتونید به پلیلیست رئیس جمهورای ایران مراجعه کنید و بقیه ویدیوهای ما رو هم ببینید. تو ویدیوی بعدی ما درباره اعدام‌های سال 67 صحبت میکنیم. خدا نگهدار.